نخست مهمانان از نگاره‌های آثارخانه تاریخ و کشورشناسی ناحیه جلال‌الدین بلخی دیدن نموده، مسئولین تاکید بر آن داشتند که عین زمان در آثارخانه 3759 عدد نگاره موجود بوده، اکثر آنها از موضع تاریخی هلیورد جمع آوری گردیده است. در سال روان 1128 نفر سیاحان از آثارخانه دیدن به عمل آوردند. از این شماره 67 نفر سیاحان خارجی و 104 نفر شهروندان از منطقه های گوناگون کشور به آثارخانه تشریف آوردند. تاکید گردید که در 9 ماه سال روان 163 عدد نگاره وارد آثارخانه گردیده است که آن از باستانی بودن ناحیه جلال‌الدین بلخی بشارت می‌دهد. ضمن واخوری تاکید گردید که روزنامه نوید بلخ طول 90 سال است که فعالیت دارد. روزنامه نوید بلخی ناحیه جلال‌الدین بلخی تاریخی 90 ساله دارد و همه روزه شماره مشتریان این روزنامه به مراتب می افزاید. روزنامه شروع از ماه اکتبر سال 1935 به فعالیت آغاز نموده است و چندین مرتبه با نام‌های به سوی پختکار، حقیقت کالخوزآباد، نوید روم و امروزها با نام نوید بلخ فعالیت دارد. روزنامه هر هفته یک مرتبه روی چاپ آمده بابت دستاورد موفقیت‌های تمام ساحه‌های خواجگی خلق ناحیه جلال‌الدین بلخی موادهای گوناگون به چاپ رسیده پیشکش هواداران این روزنامه می‌گردد. در واخوری بابت فعالیت امروزه روزنامه و نقش آن در تربیت معنوی اهل جامعه اندیشه‌ها بیان گردید که هدف اساسی این واخوری نیز همین است. هدف از برگزاری چهاربینی امروزه ما در آثارخانه تاریخ و کشورشناسی ناحیه جلال‌الدین بلخی این ارجگذاری به زحمت و تلاش‌های روزنامه‌نگاران و ایجادکاران در وسایل اخبار عامه می باشد که فعالیت پرثمر هر یک نهاد را وسایل اخبار عامه انعکاسگر است و به واسطه هر یک قلم به دست در ساحه وسایل اخبار عامه با شب زنده‌داری ها، با بیدارخوابی ها می توانند یک برنامه، یک گزارش را پیشکش نمایند که همه زحمت و تلاش اهل ایجادکاران را ما به اینابت گرفته بخشیده به تأسیس روزنامه ناحیوی نوید بلخ که سال 2025 90 سال پوره را در بر گرفته است. روزنامه ناحیوی نوید بلخ در آثارخانه تاریخ و کشورشناسی قدردانی نموده گوشه مخصوصی را تأسیس دادیم. گفته شد که در ناحیه جلال‌الدین بلخی ادیبان زیاد کار و فعالیت می نمایند و نگاشته های آنها پیش از همه در صحیفه ادبی روزنامه روی چاپ می آیند. اکثر آنها غالبان آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است، از روی نامیناسیون ایجاد نظم و نثر می باشند. بخشیده به اعلان کردن سال 2025 همچون سال فرهنگ کتابخانه و جانبداری از اقدام نجیب رئیس ولایت ختلام در آثارخانه گوشه دیگری با نام انیس کنج تنهایی کتاب است فراگیر ادیبان ناحیه و ادبیات تحفه شده را تأسیس داده باشیم. این دو گوشه می تواند سیاحان را و تماشابینانی که از گوشه و کنار جمهوری و بیرون از آن از آثارخانه دیدن میکند جلب نماید. سابق سرمحرر روزنامه نوید بلخ امیرشاه منورов بابت فعالیت روزنامه و تهیه موادهای آن ابراز اندیشه نموده تاکید بر آن داشتند که روزنامه در ترغیب سیاست امروزه حکومت جمهوری نقش سازگار دارد. طول 90 سال فعالیت کارمندان تلاش بر آن می نمودند که سری وقت روزنامه دسترس مشتریان گردیده از نوگانی‌های ناحیه، ولایت و جمهوری آگاهی پیدا نمایند. روزنامه که ناحیوی است در حدود ناحیه فعالیت می‌کند و همه اون چهاربینی‌های فرهنگی ناحیوی و از ساحه کشاورزی و سمت‌های گوناگون یعنی همین ناحیه ما یعنی که موادها تهیه می‌کنیم و طریق همین روزنامه به خواننده خویش میرسانیم. دیگر برآمدکنندگان بابت صحیفه های روزنامه ناحیوی سابق کارمندان ابراز اندیشه نموده و گوشه تأسیس نموده مسئولین آثارخانه را سری وقتی ارزیابی کردند. نسل امروز می تواند ضمن بازدید از این گوشه از تاریخ تأسیس یابی روزنامه معلومات لازمه را پیدا نمایند.
ضمن واخوری تاکید گردید که در ناحیه جلال‌الدین بلخی در برابر فعالیت روزنامه رادیوی محلی نیز عمل می‌نمود که همه روزه بهر فراغت شنوندگان برنامه‌های گوناگون را تهیه می‌نمودند. در دایره استقبال 90 سالگی روزنامه نوید بلخ ناحیه جلال‌الدین بلخی به مهمانان تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد.